قانون 32. تخیل مردم را به بازی بگیرید. داوری: افراد معمولاً از واقعیت دوری می کنند، زیرا به نظرشان زشت و ناخوشایند است. هرگز به واقعیت و حقیقت متوسل نشوید، مگر آنکه خود را برای خشمی که پس از رفع توهم به دیگران دست می دهد آماده کرده باشید. زندگی آنقدر سخت و غمبار است و افرادی که قدرت تخیل و افسانه پردازی خوبی دارند مثل یک فضای سبز در کویر به شمار می روند و همه به سوی آنها هجوم می آورند. پس در بهره‌گیری از توهمات توده مردم قدرت بسیاری نهفته است. مراسم خاکسپاری شیر ماده. شیر ملکه‌اش را به طور ناگهانی از دست داده بود و همه با عجله می رفتند تا به او تسلیت بگویند و بدین وسیله وفاداری خود را نشان دهند. این تعریف‌ها و افسوس‌ها فقط غم و اندوه شیر را بیشتر می کرد. اعلامیه زمان و مکان خاکسپاری در سراسر قلمرو پادشاهی منتشر شد و به افسران شیر دستور دادند تا حاضر باشند مراسم را هماهنگ کنند و به ترتیب از لحاظ درجه و مقام در کنار سلطان قرار بگیرند. واضح از کسی جرأت نمی‌کرد در این مراسم حاضر نشود. سلطان به سوگواری پرداخت و کل غار در گریه و زاری همراهیش می‌کردند. پس از او تمام درباریان با صداهای مختلف خود غرش سر دادند. دربار جایی است که در آن همه یا اندوهگینند یا خوشحال یا بی‌توجه یا هر چیز دیگری که سلطان مناسب بداند و اگر کسی این گونه نباشد دست کم تلاش می‌کند که این گونه به نظر برسد. همه تلاش می‌کنند تا از ارباب تقلید کنند. واقعا درست است که میگویند یک ذهن هزاران جسم را به حرکت وامی دارد و به وضوح نشان میدهد که فقط یک ماشین متحرک است. اما بیایید به موضوع خود بازگردیم. فقط گوزن نر بود که اشک نریخت. واقعا چطور جرأت کرد؟ مرگ ملکه برایش نوعی انتقام گیری بود، زیرا او قبلا زن و پسر گوز را خفه کرده بود. یکی از درباریان فرصت را مناسب دید تا سلطان داغ دیده را مطلع کند و حتی تأکید کرد خندیدن گوز را دیده است. به قول سلیمان، خشم سلطان وحشتناک است، به ویژه وقتی سلطان شیر باشد. سلطان گفت جنگلی بیچاره چطور جرأت کرد چنین کند وقتی تمام اطرافیانش غرق اشک هستند. ما پنجه های شاهی خود را به خون کثیف او آلوده نمی کنیم. ای گرگ شجاع، انتقام ملکه ما را از او بگیر و این خائن را فدای یال همایونی ملکه کن. در این هنگام گوزن پاسخ داد قربان، زمان گریه و زاری گذشته است. دیگر به اندوه نیازی نیست. همسر محترم شما همین لحظه بر من ظاهر شد و وقتی بر تختی پر از گل رز نشسته بود بیدرنگ ایشان را شناختم. او به من گفت که دوست عزیز، با این مراسم پرشکوه کارتان تمام شده است و دیگر دست از گریه بی خود بردارید. من در بهشت بسیار شادم و با کسانی که مانند خودم مقدسند هم کلام هستم. اجازه دهید اندوه سلطان برای مدتی باقی بماند، زیرا این امر مقام مرا بالا میبرد. هنوز صحبتش تمام نشده بود که همگی فریاد زدند معجزه، معجزه. گوز به جای آنکه تنبیه شود هدیه زیبایی دریافت کرد. پادشاه را با رویا پردازی سرگرم و از او تعریف و تمجید کنید و چند تا دروغ خوشایند و تخیلی به او بگویید. هر چقدر هم که از دستتان عصبانی باشد طعمه را به دهان میگیرد و شما را عزیزترین دوست خود قرار میدهد. افسانه ها، قوانین دو لافونتن. رعایت قانون. دولت شهر ونیز موفق بود، زیرا مدت‌ها بود که شهروندانش احساس می‌کردند بخت با جمهوری کوچکشان یار است. در قرون وسطا و اوج دوران رنسانس آنها تجارت شرقی را به صورت انحصاری در اختیار داشتند و به همین دلیل به ثروتمندترین کشور در اروپا تبدیل شدند. مردم ونیز تحت حکومت دولتی جمهوری‌خواه و خیرخواه از آزادی‌های بهره‌مند بودند که تعداد انگشت شماری از دیگر مردم ایتالیا تا آن زمان تجربه کرده بودند. اما در قرن 16 ناگهان بخت و اقبال به آنها پشت کرد و با آغاز دنیای جدید قدرت به سمت نواحی اطلس نشین اروپا یعنی اسپانیا و پرتغال و بعدها به هلند و انگلستان منتقل شد. ونیز از نظر اقتصادی نمیتوانست با آنها رقابت کند و به همین خاطر کم کم امپراتوریش کوچکتر شد. ضربه نهایی نیز از دست دادن مالکیت جزیره ارزشمند مدیترانه‌ای قبرس بود
که ترک‌ها آن را در سال 1570 میلادی از ونیز گرفتند. در این هنگام خانواده‌های اشراف در ونیز کم کم ورشکست شدند و بانک‌ها نیز بسته شدند. آنها از گذشته درخشانشان آگاه بودند یا در آن دوران زندگی کرده یا داستان‌هایی از بزرگترها در موردش شنیده بودند. در این میان افول سالهای درخشان مایه سرشکستگی آنها بود. مردم ونیز معتقد بودند الهه ثروت با آنها شوخی کرده است و روزهای خوش گذشته به زودی باز می‌گردد. با وجود این برای روزهای فعلی چه کاری از دستشان ساخته بود. در سال 1589 در سراسر ونیز شایعه شد که سر و کله مردی مرموز به نام ایل براگدینو پیدا شده است که استاد علم کیمیاست و به واسطه استفاده از ماده‌ای در چندین برابر کردن طلا موفق شده و به ثروتی کلان دست یافته است. شایعه به سرعت پخش شد، زیرا چند سال پیش یکی از اشراف ونیز که از لهستان می‌گذشت فهمید مردی آگاه پیش بینی کرده است که ونیز به گذشته پرشکوه و قدرتمندش باز می‌گردد، به شرط آنکه بتواند مردی را بیابد که هنر کیمیاگری تولید طلا را بداند. او همیشه با سکه‌های طلایی که در دستانش داشت بازی می‌کرد و کاخش پر بود از اشیایی از جنس طلا. وقتی خبر طلاهایی که براگادینو داشت به گوش اهالی ونیز رسید، برخی خیال کردند که از طریق او شهرشان باز هم موفق می‌شود. اعضای مهمترین خانواده‌های اشرافی ونیز با هم به برشا، محل اقامت براگادینو رفتند. آنها در کاخش گشتی زدند و با تعجب به او نگاه می‌کردند که چطور قابلیت طلاسازی‌اش را به نمایش گذاشته است. او اندکی مواد معدنی به ظاهر بی‌ارزش را برمی‌داشت و به چند اونس خاک طلا تبدیل می‌کرد. مجلس ونیز آماده بود تا ایده ارسال دعوتنامه رسمی به براگادینو را برای اقامت در ونیز با هزینه دولت مطرح کند که ناگهان خبر رسید رقیب آنها برای خدمات براگادینو دوک مونتواست. آنها از مهمانی باشکوهی با خبر شدند که در کاخ براگادین برگزار می‌شد و در آن دکمه‌های لباس‌ها، ساعت‌ها و حتی بشقاب‌ها از طلا بود. اعضای مجلس که نگران شده بودند مبادا براگادینو را به مونترا ببازند، تقریباً به اتفاق آرا او را به ونیز دعوت کردند و به او انبوهی سکه وعده دادند تا بتواند زندگی مجلل خود را حفظ کند، اما فقط به شرط آنکه بیدرنگ بیاید. اواخر همان سال براگادینوی مرموز به ونیز رسید، در حالی که چشمان سیاه و نافذش زیر ابروهای پرپشتش و همراهی دو سگ قوی هیکل مشکی که همه جا با او بودند ظاهری ترسناک و تأثیرگذار به او بخشیده بود. او کاخی مجلل در جزیره جودکا را برای اقامت برگزید و دولت نیز هزینه مهمانی، لباسهای گران قیمت و دیگر هوسهایش را می پرداخت. نوعی تب کیمیاگری سراسر ونیز را فرا گرفته بود و فروشندگان دورگرد که در گوشه خیابان بساط پهن می کردند و زغال سنگ، دستگاه تقطیر و کتاب‌های راهنما را در این زمینه می فروختند، همه به کیمیاگری روی آورده بودند. به نظر می رسید این کیمیاگر عجله‌ای برای تولید طلا ندارد تا ونیز را از نابودی نجات دهد. عجیب بود که این موضوع محبوبیت بیشتر و افزایش طرفدارانش را موجب شده بود. مردم از سراسر اروپا و حتی آسیا دسته دسته می آمدند تا این مرد مهم و مطرح را از نزدیک ملاقات کنند. چند ماه گذشت و از همه سو هدایایی به سوی براگادینو سرازیر شد، اما هنوز هیچ نشانه ای از معجزه‌ای که مردم ونیز قاطعانه از او انتظار داشتند دیده نمی‌شد. سرانجام شهروندان کم کم کاسه صبرشان لبریز شد و از خود پرسیدند که آیا تا ابد می‌خواهد صبر کند؟ ابتدا نمایندگان مجلس به مردم هشدار دادند که او را تحت فشار نگذارند، زیرا شیطانی هوسباز است که باید چاپلوسی‌اش را می‌کردند. اما این نجیب زادگان نیز کم کم به شک و تردید دچار شدند. مجلس را زیر فشار گذاشتند تا سرمایه‌های در معرض خطر را به شهر برگردانند. براگادینو کسانی را که به او مشکوک شده بودند به باد تمسخر گرفت، اما با آنها پاسخ داد و گفت ماده سحرآمیزی که طلا را چند برابر می‌کند در زرابخانه شهر به امانت سپرده است و می‌تواند از تمام این مواد یک باره استفاده کند و حتی به مقدار 2 برابر تولید کند. اما هرچه این فرایند کندتر رخ دهد طلای بیشتری به دست می آید و اگر ماده 7 سال در جعبه مهرموم به حال خود بماند، طلای موجود در خزانه را 30 برابر می کند.
بیشتر نمایندگان مجلس سنا پذیرفتند که منتظر بمانند تا معدن طلایی که براگادینو وعده داده بود برسد. با وجود این بقیه از این موضوع خونشان به جوش آمده بود. آیا 7 سال دیگر باید هزینه زندگی شاهانه او را می پرداختند؟ بسیاری از شهروندان عادی ونیز این احساسات را منعکس کردند. سرانجام دشمنان کیمیاگر از او خواستند تا مهارتش را ثابت کند و خیلی زود مقدار چشمگیری طلا تولید کند. براگادینو که به ظاهر خود را وقف هنرش کرده بود، مغرورانه پاسخ داد که اهالی ونیز با فشارهایشان به او خیانت کردند و در نتیجه از خدماتش محروم می شوند. او شهر را ترک کرد و ابتدا به پادور در آن نزدیکی رفت. سپس سال 1590 به دعوت دوک باواریا به مونیخ رفت. دوک باواریا مانند تمام مردم شهر ونیز ثروت سرشاری داشت، اما به خاطر ولخرجی‌هایش ورشکسته و امیدوار بود با خدمات کیمیاگر مشهور ثروتش را باز یابد. بنابراین براگادینو همان اقداماتی را که برای آسایش خود در ونیز انجام داده بود در آنجا از سر گرفت و همان چرخه تکرار شد. تفسیر: ماموگنای قبرسی جوان چندین سال پیش از آن که به عنوان براگادینوی کیمیاگر ظاهر شود در ونیز زندگی می کرد. او شاهد افسردگی و اندوه حاکم بر شهر بود و می دانست همه منتظر هستند تا منبعی ناشناخته آنها را از این مصیبت نجات دهد. همچنان که دیگر شیادان هر روز بر ترفندهای زیاد تسلط می یافتند، ماموگنا ذات انسان را به خوبی شناخت و از آنجا که در ابتدا هدفش ونیز بود به خارج از ونیز سفر کرد و با بکارگیری ترفندهای شیمی مقداری پول به دست آورد. سپس به ایتالیا بازگشت و در برشام مغازه‌ای تأسیس و در آنجا اعتباری کسب کرد که می‌دانست خبرش به ونیز خواهد رسید. در حقیقت با اینکه از ونیز دور بود، حال و هوای قدرتش موثرتر می‌شد. در ابتدا ماموگنا برای اثبات مهارت کیمیاگری خود به مردم از نمایش‌های عامه پسند بهره نگرفت و کاخ مجلل، لباس‌های گران قیمت و صدای جیرینگ جیرینگ سکه‌های طلایی که در دست داشت همه دلیل قانع کننده و منطقی بود. همه این موارد چرخه ای را پدید آورد که اجازه میداد او به کارش ادامه دهد. ثروت آشکارش نیز بر اعتبارش به عنوان کیمیاگر مهر تایید میزد، به گونه‌ای که حامیانی همچون دوک مونتووا به او پول میدادند و این امر به او امکان میداد تا در ثروت زندگی کند و چنین زندگی شاهانه‌ای بر اعتبارش به عنوان کیمیاگر افزود. درست وقتی این اعتبار به وجود آمد و دوک‌ها و نمایندگان مجلس سنا بر سر او با هم رقابت می‌کردند، او به عدم لزوم اثبات خودش روی آورد. با وجود این تا آن زمان مردم دیگر آماده شده بودند که راحت فریب بخورند و می‌خواستند حرفای او را باور کنند. نمایندگان مجلس سنای ونیز که شاهد بودند او طلا را چند برابر کرد، آنچنان مشتاق بودند که آن را باور کنند که متوجه لوله شیشه‌ای نشدند که از آن گرد طلا را روی مواد معدنی می‌ریخت. او که فردی هوسباز بود، کیمیاگر تخیلات آنها شد و به محض آنکه چنین فضایی را ایجاد کرد، هیچ کس متوجه حقه ساده او نشد. چنین از قدرت تخیل که در ما ریشه می‌دواند. به ویژه در هنگام کمیابی و افول، مردم به ندرت می‌پذیرند که مشکلاتشان به خاطر کارهای اشتباه و حماقت خودشان است. همیشه کسی یا چیزی در بیرون برای مقصر دانستن وجود دارد، مانند دنیا یا خدایان. در نتیجه در دنیای بیرون نیز به دنبال راه نجاتند. اگر براگادینو با تحلیل‌های منطقی و مفصلی در مورد سقوط اقتصادی شهر به ونیز می آمد و گام‌های سختی که باید برداشته می‌شد تا اوضاع مثل قبل شود، بیشک مسخره‌اش می‌کردند. واقعیت بسیار زشت و راه حل بسیار دردناک است و به همان سخت کوشی نیاز دارد که اجداد شهروندان برای خلق امپراتوری به جان خریده بودند. از سوی دیگر تخیل در مورد رؤیای کیمیاگری راحت، قابل درک و بسیار دلپذیر بود. برای رسیدن به قدرت باید برای اطرافیانتان منبع لذت و خوشی باشید و لذت از بازی با تخیلات افراد به دست می آید. هرگز وعده ندهید که به مرور زمان و با سخت کوشی بهتر می شوید، بلکه تغییر چشمگیر و ناگهانی و کوزه طلا را وعده دهید. کسی که به اندازه کافی هنر دارد تا به عجیبترین فرضیه ها رنگ و لعابی مطلوب ببخشد، نباید از قانع شدن مردم ناامید باشد. دیوید هیوم،
1711 تا 1776. اگر می‌خواهید دروغ‌هایی بگویید که باور شود، نباید واقعیتی را بگویید که باورش سخت است. امپراتور توکوگاوا، قرن 17 میلادی. کلید قدرت. تخیل به تنهایی هرگز عمل نخواهد کرد، بلکه نیازمند آن است که در پشت پرده یک نواختی و عاملی دنیوی وجود داشته باشد. بیرحمی اجازه می‌دهد تخیل ریشه بدواند و شکوفا شود. در ونیز قرن 16 واقعیت به معنای افول و از دست دادن اعتبار بود و تخیل سازگار با آن بیانگر آن بود که از طریق معجزه کیمیاگری شکوه گذشته خود را یکباره به دست آورند. با وجود این در دنیای واقعی اوضاع بدتر میشد. اهالی ونیز هم در دنیای رؤیایی و شاد زندگی می‌کردند که در آن شهرشان ثروت و قدرت افسانه‌ای خود را یک شبه به دست آورد و خاک را به طلا کیمیا می‌کند. کسی که می‌تواند از این واقعیت بیرحم رؤیایی را ساخته و پرداخته کند، به قدرتی وصف ناپذیر دسترسی دارد. که توده مردم را محبوبتان می‌کند، از این رو به دنبال واقعیت‌های پیش پا افتاده‌ای باشید که روی دوش همه ما سنگینی می‌کند. هرگز اجازه ندهید تصاویر فریبنده‌ای که دیگران از خود و زندگیشان نشان می‌دهد حواستان را پرت کند و در مورد آنچه واقعاً آنها را اسیر کرده کند و کاف کنید. به محض اینکه آن را یافتید، در واقع کلید سحرآمیزی را یافتید که قدرت زیادی به شما می‌دهد. اگرچه مردم و زمان تغییر می‌کنند، بیایید چند واقعیت بیرحمی را که همچنان وجود دارد و موقعیت‌هایی که برای کسب قدرت ایجاد می‌کند بررسی کنیم. واقعیت. تغییر آرام و تدریجی مستلزم تلاش فراوان، کمی شانس، مقداری فداکاری و صبر فراوان است. تخیل. تغییر ناگهانی باعث دگرگونی کامل در بخت و ثروت فرد می شود و با ضربه سحرآمیزش کار، شانس، فداکاری و زمان را دور می زند. البته این تخیل که کلید موفقیت براگادینو بود، در میان شیادانی که تا امروز در این میان پرسه میزنند تا حد عالی اجرا می شود. تغییری بزرگ و سراسری از فقر تا ثروت، بیماری تا سلامت، فداکاری تا شادی فراوان را وعده دهید تا پیروانی را ببینید که به دورتان جمع می شوند. چطور شیاد بزرگ آلمانی قرن 16 لئونارد ترنسیر بدون آنکه درس پزشکی خوانده باشد، پزشک دربار براندبورگ شد. ترنسیر به جای قطع عضو، حجامت و مسحل‌های بدمزه، اکسیرهای شیرین و وعده بهبودی آنی میداد. به ویژه درباریان مدگرا خواهان معجون طلای نوشیدنی او بودند که قیمت زیادی داشت. اگر به بیماری عجیبی دچار می شدید، ترنسیر طالع بینی آن روز را انجام میداد و برایش طلسم می نوشت. چه کسی می تواند در مقابل چنین تخیلی مقاومت کند؟ تندرستی بدون رنج و درد. واقعیت. حوزه اجتماعی قوانین و محدودیت‌های دشوار دارد. ما این محدودیت‌ها را درک می‌کنیم و می‌دانیم باید همواره در همان چرخه‌های آشنا حرکت کنیم. تخیل. می‌توانیم وارد دنیای جدیدی شویم که قوانین متفاوتی دارد و وعده ماجراجویی دهیم. در اوایل دهه 1700 تمام لندن از غریبه‌ای مرموز که مردی جوان به نام جورج سالامانزار بود صحبت می‌کردند. او از جایی آمده بود که برای بیشتر مردان انگلیسی سرزمینی تخیلی بود. جزیره فرموزا یا تایوان امروزی که در جنوب سواحل چین قرار داشت. دانشگاه آکسفورد سالمانزار را برای تدریس زبان جزیره استخدام کرده بود. چند سال بعد او کتاب مقدس را به زبان فرموزا ترجمه کرد. سپس کتابی در مورد تاریخ و جغرافیای فرموزا نوشت که خیلی زود پرفروش شد. خانواده سلطنتی انگلیس خرج و مخارج این جوان را می پرداخت و هر جا می رفت میزبانانش را با داستانهای عجیب و غریب سرزمین مادری و نیز رسوم عجیب آنها سرگرم می کرد. با وجود این پس از مرگ سالامانزار وصیت‌نامه‌اش فاش ساخت که او در واقع مردی فرانسوی با قوه تخیل قوی بوده است. تمام آنچه درباره فرموزا گفته بود، از جمله حروف الفبا، زبان، ادبیات و کل فرهنگ آن ساخته و پرداخته خودش بوده است. او از ناآگاهی مردم انگلستان نسبت به فرموزا استفاده کرده و داستانی مفصل را به هم بافته بود.
که میل آنها به شنیدن اخبار عجیب و غریب را ارضا می‌کرد. نظارت سختگیرانه بریتانیا و نظارت بر فرهنگ رویایی خطرناک مردم بهترین فرصت را برای او فراهم آورد تا از تخیلش بهره برداری کند. البته در تخیل چیزهای عجیب و غریب ممکن است به مسائل جنسی نیز دامن بزند، اگرچه نباید خیلی به این مسائل نزدیک شد. مسائل جسمانی مانع قدرت تخیل می شود و دلزدگی ایجاد می کنند. سرنوشت بیشتر فاحشه ها همینطور بوده است. جاذبه های جسمانی معشوقه تنها اشتهای ارباب را برای لذت های بیشتر و متفاوتتر و زیبایی تازه برای پرستیدن برمی‌انگیزد. برای آنکه تخیل قدرت بیاورد باید تا حدودی دست نیافتنی و غیر واقعی باشد. برای نمونه ماتاهاری که پیش از جنگ جهانی اول توانسته بود در پاریس به چهره‌ای مطرح در جامعه تبدیل شود، چهره‌ای کاملا معمولی داشت و قدرتش ناشی از تخیلی ناشناخته بود که درباره عیب و خارجی بودن خود ساخته بود. از این رو تابویی که به کار گرفته بود کمتر به خود مسائل جنسی مربوط می‌شد و بیشتر بر مبنای شکستن هنجارهای اجتماعی بود. صورت دیگر تخیل عجیب و غریب امید به رهایی از یکنواختی و کسالت است. شیادان عاشق این هستند که از بیرحمی دنیای کار و یکنواختیش بهره بگیرند. حقه‌های آنها شاید مواردی چون بازیابی گنج گمشده اسپانیا یا امکان مشارکت خانم مکزیکی جذاب و برقراری ارتباط با رئیس جمهور آمریکای جنوبی را در بر بگیرد یا هر پیشنهاد دیگری که شما را از یکنواختی نجات دهد. واقعیت: جامعه تجزیه شده و پر از تعارض است. تخیل: افراد می توانند در پیوند مرموز روح‌ها به هم نزدیک شوند. در دهه 1920 کلاهبرداری به نام اسکار هرتزل از طریق کلاهبرداری از سر فرانسیس در یک میان سال به سرعت به ثروت رسید. او اساساً به هر ساده‌لوحی که نام خانوادگیش دریک بود، بخشی از گنجینه گمشده دریک را که به آن دسترسی داشت وعده می‌داد. هزاران نفر در سراسر غرب میانه به دام این نقشه افتادند. هرتزل با زیرکی به دولت و هر کس دیگری حقه زد و تلاش می‌کرد ثروت به دست وارثان واقعی او نرسد. اتحاد عجیبی بین دریک‌های مظلوم شکل گرفت و راهپیمایی‌ها و ملاقات‌های پرشوری صورت گرفت. اگر چنین اتحادی را وعده دهید، می‌توانید به قدرتی عظیم دست یابید، اما قدرت خطرناکی است که به راحتی ممکن است علیه خودتان به کار گرفته شود. این تخیلی است برای افراد عوام فریب تا از آن بهره ببرند. واقعیت: مرگ مرده را نمی‌تواند به دنیا بازگرداند. گذشته را هم نمی‌توان تغییر داد. تخیل: بازگشت یکباره از این واقعیت تحمل ناپذیر. این حقه تنوع بسیاری دارد، اما نیازمند مهارت فراوان و ظرافت است. زیبایی و اهمیت هنر ورمیر مدت‌ها بود که به رسمیت شناخته شده بود، اما نقاشی‌هایش انگشت شمار و به شدت کمیاب است. در دهه 1930 آثار ورمیر کم کم در بازار هنر ظاهر شدند. کارشناسان برای شناسایی آنها احضار شدند و اعلام کردند که آنها واقعی هستند. مالکیت این آثار جدید تحولی بزرگ در حرفه مجموعه‌داری پدید می آورد. گویا رستاخیز شده بود و به طور مرموزی ورمیر به زندگی بازگشته بود. گذشته تغییر یافته بود. بعدها مشخص شد که آثار جدید ورمیر آثار جاعلی میانسال هلندی به نام هان وان میگرن بود و او ورمیر را برای نقشه‌اش انتخاب کرده بود، چون به قدرت تخیل پی برده بود. نقاشی‌ها دقیقاً واقعی به نظر می رسید، زیرا جامعه و متخصصان به شدت مایل بودند که باور کنند آنها واقعی هستند. به خاطر بسپارید: کلید تخیل فاصله است. همه چیز از دور جذاب، نوید بخش، ساده و بدون مشکل به نظر می رسد. بنابراین آنچه ارائه می دهید باید غیر ملموس باشد. پس هرگز اجازه ندهید که بیش از حد آشنا به نظر برسد. تخیل به مثابه سرابی در دوردست هاست که هرچه ساده لوح به آن نزدیکتر می شود، سراب از او دورتر می شود. در توصیف تخیل هرگز بیش از اندازه صریح و واضح نباشید، بلکه آن را مبهم نگه دارید و به عنوان جاعل تخیل اجازه دهید تا قربانی به اندازه کافی نزدیک شود تا آن را ببیند و وسوسه شود.
اما به اندازه کافی او را دور نگه دارید تا درباره آن همچنان رؤیا پردازی کند و خواستار آن باشد. تصور کنید ماه که دست نیافتنی است همیشه تغییر شکل می‌دهد، ناپدید و دوباره ظاهر می‌شود. ما به آن نگاه و تصور می‌کنیم، از آن در حیرتیم و نگرانش هستیم، در حالی که هیچ وقت برایمان شناخته شده نیست و همواره ما را به رؤیا پردازی وامی دارد. موضوعات را به طور واضح شرح ندهید، بلکه ماه را وعده دهید. سخن بزرگان: دروغ فریبی ساختگی است که ممکن است در قالب تخیل در بیاید و در لباس مفهومی مرموز ظاهر شود. واقعیت سرد و موقر است و به راحتی نمیتوان جذبش کرد. دروغ خوشایندتر است. منفورترین فرد جهان کسی است که همیشه حقیقت را میگوید و هرگز به تخیل روی نمیآورد. من به این نتیجه رسیدم که تخیل از راستگویی جالبتر و سودمندتر است. ژوزف ویل 1875 تا 1976. استثناء: اگر در بهره‌گیری از تخیلات توده مردم قدرت وجود دارد، خطر هم در آن نهفته است. تخیل معمولاً عنصر بازی را نیز در خود دارد. مردم تا حدودی می‌فهمند که فریب می‌خورند، اما به هر حال رؤیا را زنده نگه می‌دارند و از سرگرمی و تغییر موقت از روزمرگی که به آنها می‌دهید لذت می‌برند. بنابراین آن نور و امید را روشن نگه دارید و هرگز به جاهایی که دقیقاً از شما انتظار دارند که نتیجه دهید بیش از اندازه نزدیک نشوید، زیرا شاید آنجا به شدت خطرناک از آب در بیاید. پس از آنکه براگادینو در مونیخ مستقر شد، فهمید اهالی منطقی باواریا در مقایسه با مردم هوسباز ونیز کمتر به کیمیاگری اعتقاد دارند. فقط دوش بود که واقعاً به براگادینو ایمان داشت، زیرا به شدت به آن نیاز داشت تا خود را از آشفتگی و ناامیدی که در آن قرار داشت نجات دهد. در شرایطی که براگادینو بازی انتظار معروف خود را اجرا می‌کرد، هدایا را می‌پذیرفت و انتظار بردباری داشت. جامعه برافروخته‌تر می‌شد، پول خرج می‌شد، اما نتیجه‌ای به دست نیامده بود. در سال 1592 مردم باواریا خواستار اجرای عدالت شدند و سرانجام براگادینو خود را از طناب دار حلق‌آویز یافت. او مانند قبل وعده داده اما عملیش نکرده بود. این مرتبه محاسباتش در مورد صبر و تحمل میزبانانش اشتباه از آب درآمده بود و ناتوانیش برای به واقعیت درآوردن تخیل به قیمت جانش تمام شد. نکته آخر: هرگز به اشتباه تصور نکنید که تخیل همیشه خیالی و توهمی است. مسلم است که با واقعیت در تضاد است، اما گاهی خود واقعیت آنچنان نمایشی و قراردادی به نظر می رسد که تخیلی برای ساده سازی امور لازم است. برای مثال، تصویری که آبراهام لینکلن از خود به عنوان وکیل ساده روستایی با ریش ساخته بود، او را به رئیس جمهور محبوب قشر مردم عامی تبدیل کرد. پیتی بارنوم با تام انگشتی اجرای موفقی خلق کرد. کوتوله‌ای که مانند رهبران مشهور قدیمی نظیر ناپلئون لباس می‌پوشید و آنها را حجو می‌کرد. این نمایش همه به ویژه ملکه ویکتوریا را خوشحال می‌کرد، زیرا به تخیل آن زمان روی آورده بود. تاریخ به اندازه کافی حاکمان خودساخته داشته است که مردم عامی این را بهتر از همه می‌دانند. تام انگشتی الگوی آشنای تخیل را که صحنه‌های عجیب و مبهم بود نقض کرد. آن نمایش همچنان قانون را رعایت می‌کرد، زیرا اساس نمایش بر مبنای این تخیل بود که انسان ساده مشکل ندارد و زندگیش در مقایسه با صاحبان قدرت و ثروت شادتر است. هم لینکلن و هم تام انگشتی نقش افراد معمولی را بازی کردند، اما به دقت فاصلهشان را حفظ کردند. اگر شما هم می‌خواهید چنین تخیلی را بازی کنید، باید حواستان به ایجاد فاصله باشد و اجازه ندهید شخصیت متداولتان خیلی آشنا به نظر برسد. در غیر این صورت به عنوان تخیلی بازتاب ندارد.